از بازار وکیل که خارج میشیم جفتش سرای فیل هست. سرای فیل در اصل کاروانسرا بوده که حدود 270 سال پیش در دوران زندیه به دستور کریم خان زند ساخته شد. هدفش این بود که مسافرانی که اینجا می اومدن که کالاهای خودشون رو بفروشن یه جایی داشته باشن که بتونن بارهاشون رو تخلیه بکنن و اونا رو انبار بکنن و همچنین بتونن اونجا استراحت بکنن. من تو ویدئوی قبلیم از بازار وکیل و سرای مشیر دیدن کردم و ویدئو تهیه کردم. اگه دوست داشتین میتونید اون ویدئوی من رو هم ببینید. از این راه رو که رد میشیم به یه محوطه بزرگی میرسیم که وسطش یه حوض زیبا و قدیمی داره و اطرافش همون جوری که میبینید حجره های زیادی قرار داره که این مدل سبک معماری مربوط به دوران زندیه است. سرای فیل در سال 1388 مرمت شد. سرای فیل کنار مسجد وکیل و حمام وکیل قرار داره. به دلیل اینکه مسافر و توریست های زیادی به دیدن بازار وکیل و مکانهای تاریخی اطراف اون میان، یه سری رستوران و اقامتگاه های سنتی در این منطقه ساخته شده که شما میتونید غذاهای سنتی و ایرانی رو هم در اینجا امتحان بکنید. اگه تا اینجای ویدیو رو خوشتون اومد ممنون میشم که لایک کنید و سابسکرایب کنید و همچنین نوتیفیکیشن کانالم رو، همون زنگوله پایین ویدیو رو روشن کنید که هر موقع پست گذاشتم به موقع اون رو ببینید و اینجوری من انگیزه بیشتری پیدا میکنم که از مکانهای زیبای کشور عزیز ایران ویدیوی بیشتری درست کنم. این محوطه بزرگ بیرون سرای فیل هست که حمام وکیل در این منطقه قرار داره. خب این حمام وکیل هست، بریم داخلش ببینیم چطوره. حمام وکیل از پیشرفته ترین معماری زمان خودش برخوردار بوده. به عنوان مثال ورودی حمام یه شیب ملایم داشته که باعث می شده دمای هوا بین فضای خارج حمام و داخل حمام تعدیل بشه و سرماخوردگی افراد جلوگیری بکنه. همچنین زیر گرمخانه یه تونل های باریکی بوده که داخلش آب گرم و بخار جریان داشته و باعث می شده کف حمام گرم بشه.
سقف و دیوار حمام هم با آهک تزیین شده به خاطر اینکه مقاومت آهک در مقابل رطوبت بیشتر از گچ است. در اون زمان حمام علاوه بر شستشو برای مراسمی مثل حنابندان هم استفاده می شده. خب بعد از پیاده روی زیاد در بازار وکیل و مکانهای تاریخی اطرافش رفتیم به رستوران سنتی شرزه و اونجا سفارش غذا دادیم. قیمتش بالا بود نسبت به رستوران های اطراف، ولی هم کیفیت بالا بود هم کمیتش. خیلی ممنونم که منو با لایک و سابسکرایب حمایت میکنید.